رئیسان کجایی که داشتا کشتن؟ نه بابا نه قربونت بگی بخواب اش کدومه اصلا جمعه آقامه، شنبه آقامه. این که شما یادتون رفته باز جلو من دست به سینه وایسین. یه دفعه که آفتاب بیفته سر اون دیفال 3 دفعه گردون مغربو بگن همه یادشون میره که ما چی بودیم و با چی مردیم. خیلی ممنونی. اگه ندادم این پادم عین اون پاد بکنم صبر کن. چیه که دایره انداخته تو تله حیرونم. این بازیگر رو میشه بهترین هنرپیشه تاریخ سینمای ایران دونست. بهروز وثوقی که زندگی بسیار سختی داشت، به خاطر شرایط مالی نمیتونست وارد بازیگری بشه. اون کار خودش رو با دوبله و گویندگی رادیو شروع کرد، اما به خاطر علاقه زیادی که به هنرپیشگی داشت، در کنار کار دوبله نقش‌های کوتاهی هم بازی میکرد. بازی در شخصیت و نقش‌های بیادماندنی سینمای ایران باعث شد بهروز وثوقی به محبوبیتی باور نکردنی دست پیدا کنه. قیصر سینمای ایران که حالا 86 سالشه، مدت هاست که در غربت زندگی میکنه و عاشق وطنش ایرانه و آرزوش اینه که روزی بتونه دوباره اون رو ببینه. چرا بهروز وثوقی در فیلم سوتهدلان به خاطر مشکلات عصبی و روحی در بیمارستان بستری شد؟ علت اینکه فرانسیس فورد کاپولا بهروز وثوقی رو برای بازی در فیلمش انتخاب نکرد چی بود؟ آیا اون برای بازی در فیلم گوزن‌ها مواد مخدر مصرف کرد؟ و ماجرای خیانت گوگوش به پوری بنایی و بهروز وثوقی چی بود؟ بهروز وثوقی در 20 اسفند سال 1316 در خوی به دنیا اومد. اون که بزرگترین فرزند خانواده بود، اسم اصلیش خلیل بود و زمانی که فقط 6 ماه داشت به خاطر ماجرای فرقه دموکرات آذربایجان به تهران نقل مکان کرد. اونها زندگی سختی توی تهران داشتن و پدرشون راننده بهداری بود و 2 تا از خواهرش به خاطر بیماری حصبه فوت میکنن. بعد از یه مدتی پدرشون به اصفهان منتقل میشه و بهروز در اصفهان ادامه تحصیل میده. جالب بدونید که این هنرپیشه برای اولین بار در اصفهان به سینما میره. تو اون دوران ما چیزی به عنوان سینمای ایران نداشتیم و اغلب فیلم هایی که توی سینماها پخش میشد یا فیلم های هندی بودن یا فیلم های خارجی مثلا تارزان بیباک و با این فیلم ها بودش که مردم سرگرم میشدن. با وجود امکانات بسیار کم اون دوران، اما یک فیلم ایرانی که در سال 1331 منتشر میشه و خیلی گل میکنه فیلم ولگرد بوده با بازی ناصر ملک مطیعی. بهروز وثوقی که اصلا سینما ایران نمیدونست چیه، با دیدن این فیلم با سینما ایران آشنا میشه و از همونجا عاشق و طرفدار دو آتیشه ناصر ملک مطیعی میشه. بعد از مدتی اونها دوباره به تهران منتقل میشن و بهروز وثوقی سینما رفتنش رو در تهران هم ادامه میده. در دوران دبیرستان بهروز وثوقی یک نمایش اجرا میکنه و همبازیش توی این نمایش کی بوده؟ منوچهر اسماعیلی. همونطور که خودتون میدونید منوچهر اسماعیلی یکی از بزرگان عرصه دوبلاژ هستش و تو اون دوران همکلاسی بهروز وثوقی بوده و سالها بعد همین منوچهر اسماعیلی باعث میشه که پای بهروز وثوقی به دوبله باز بشه. در سال آخر دبیرستان اداره هنرهای زیبا یک دوره پانتومیم و بازیگری برگزار میکرد و اون که عاشق بازیگری بود تو این دوره شرکت میکنه. بهروز برای اینکه بتونه یک نقشی برای خودش دست و پا بکنه میرفت جلوی تئاتر تهران در لاله‌زار و اون کسانی که میخواستن منم داخل و کار نمایش و اجرا انجام بدن بهشون پیشنهاد میداد که آقا منم بازیگرم، منم بازی بدین و به همین شکل در چند نمایش به عنوان سیاهی لشکر ظاهر میشه. اولین نقش آفرینی بهروز وثوقی در سینما رو میشه در فیلم طوفان در شهر ما دونست که در سال 1337 منتشر شد و نکته جالب این فیلم این بود که ناصر ملک مطیعی هم تو این فیلم بازی میکرد، کسی که بهروز دیوانه‌وار دوستش داشت.
و بهروز میره سراغ عکاس گروه فیلمبرداری، بهش میگه آقا بیا یه عکس من و ناصرخان ملک مطیعی بگیر، از این اصرار از اون انکار، و در نهایت این عکاس میاد از بهروز وثوقی و ناصر ملک مطیعی یه عکسی میگیره و بهروز خان نزدیک به 10-12 روز دنبال این آقای عکاس بوده تا بتونه عکس ظاهر شده خودشون رو تحویل بگیره. در شهر ما بهروز وثوقی بعد از اینکه دیپلمش رو میگیره کنکور قبول نمیشه و مجبور میشه بره به سربازی، اما از سربازی هم معاف میشه. حالا چجوری؟ تو اون دوران کسانی که میرفتن سربازی یه قرعه کشی بینشون انجام میشده، یه تعدادی معاف میشدن که شانس آقا بهروز هم میزنه و ایشون جزء افراد معافی بوده. بعد از معافیت بهروز وثوقی در اداره بهداشت استخدام میشه. اداره بهداشت هم به خاطر بیماری مالاریا اون رو منتقل میکنه به خرمدره تا اونجا کمک بکنه و 1 سال بعد با یک بازرس اداره بهداشت درگیری پیدا میکنه، از اداره اخراج میشه و به تهران برمیگرده. اون در وزارت دارایی شروع به کار میکنه، اما عشق به بازیگری همچنان در درون بهروز وثوقی وجود داشت، ولی به خاطر شرایط مالی که داشت نمیتونست وارد عرصه بازیگری بشه. اما دیدن یک دوست قدیمی همه چی رو تغییر داد. در اواخر دهه 30 بهروز وثوقی منوچهر اسماعیلی همکلاسی قدیمیش رو که با هم دیگه نمایش اجرا کرده بودن و توی خیابون میبینه، حال و احوال و چیکار میکنه چیکار نمیکنی. دیگه آقای اسماعیلی میگه که رفتم تو کار دوبله و این داستانا و بهروز ازش میخواد که اونم ببره تو کار دوبله و اونا با هم دیگه توی استودیو ایران فیلم قرار میذارن. آقای علی کسمایی مدیر دوبلاژ اون موقع ازش تست دوبله میگیره و ایشون قبول میشه. کار در دوبلاژ دروازه ورود این هنرمند به عرصه بازیگری بود و حرف زدن به جای هنرپیشه ها باعث شده بود اون خیلی از فنون بازیگری رو یاد بگیره و در دوبله موفق باشه. بعد از مدتی کار در عرصه دوبله یکی از همکارای آقای بهروز وثوقی اون رو با امین امینی که کارگردان بوده و میخواسته فیلم خداداد رو بسازه آشناش میکنه. آقای امین امینی ازش تست میگیره، بهروز این تست رو قبول میشه و با اینکه نقش کوتاهی در فیلم خداداد داشته اما عملکرد خوبش باعث میشه که استودیو عصر طلایی که همین آقای امین امینی یکم مدیرانش بوده باهاش برای چند فیلم قرارداد ببندن. جالب بدونید که در اون دوران کار در هنر تابو محسوب میشد. پدر و مادر آقای بهروز وثوقی تا سالها نمیدونستن که فرزندشون وارد عرصه هنر شده و از زمانی که متوجه این موضوع میشن و آقا بهروز اون موقع به شهرت رسیده بود و مردم از سر و کلش بالا میرفتن، ولی پدر آقای بهروز وثوقی نمیدونسته که چرا مردم اینقدر به بهروز وثوقی علاقه نشون میدن. نکته دیگه این که امیر عباس هویدا نخست وزیر اون دوران رابطه خیلی نزدیکی با بهروز وثوقی داشته. اونها ویلاهایی که تو شمال داشتن به همدیگه خیلی نزدیک بوده، دائما همدیگه رو ملاقات میکردن و با همدیگه نوشیدنی میخوردن. اولین نقش اصلی بهروز وثوقی در فیلم 100 کیلو داماد بود به کارگردانی عباس شباویز که در سال 1340 اکران شد. در این فیلم اون با تقی ظهوری و همایون هم بازی میشه و عکس اون توی روزنامه ها چاپ شد و این آغاز راه موفقیت بهروز وثوقی بود. و بهروز وثوقی در فیلم 100 کیلو داماد غوغا میکنن. اون روز به روز مشهورتر میشد و در فیلم های مثل گل گم شده، دزد بانک، لذت گناه و دختر ولگرد بازی کرد. اما فیلمی که بیشتر از همه موفق میشه فیلم عروس دریا به کارگردانی آرمان، هنرپیشه مشهور اون سالها بود و در این فیلم بهروز با ویگن و فروزان همبازی میشه، البته در یک نقش منفی. حالا دستور بده دار و دستات برگردن، مگر نه هر چی دیدی از چشم خودت دید. بزنجا چه غلطهای زیادی. عروس دریا در سال 1344 اکران میشه و فروش خوبی رو تجربه میکنه. سال 1345 از نظر تعداد فیلم سال بسیار پرباری برای بهروز وثوقی بود و اون در 4 فیلم نقش آفرینی کرد. هاشم خان، 20 سال انتظار، امروز و فردا و خداحافظ تهران فیلم هایی بوده که تو این سال بازی میکنه.
تو فیلم هاشم خان بهروز برای اولین بار با ناصر ملک مطیعی بازیگر مورد علاقه‌ش همبازی میشه. این فیلم داستانی شبیه فیلم‌های جیمز باند داره و کارگردان فیلم محمد زرین‌دست خیلی سعی میکنه فیلمی حرفه‌ای به سبک خارجی‌ها درست کنه و البته تا حدودی هم موفق میشه. هاشم خان جزء معدود فیلم‌های ایرانی رنگی اون زمان بوده که چاپ و لابراتوارش در ایتالیا انجام شده بود و این فیلم فروش خوبی رو تجربه میکنه و بهروز وثوقی به خاطر بازی در این فیلم شهرتش بیشتر میشه. فیلم موفق دیگه‌ای که بهروز در سال 1345 روی پرده سینما داشت، فیلم خداحافظ تهران به کارگردانی ساموئل خاچیکیان، یکی از مهمترین و مشهورترین کارگردان‌های اون دوران بوده. در این فیلم بهروز با 2 نفر آشنا میشه که تأثیر زیادی روی زندگیش میذارن. یکیش مسعود کیمیایی بوده که توی فیلم خداحافظ تهران دستیار آقای ساموئل خاچیکیان بوده. دومین آشنایی بهروز در این فیلم همبازی شدن با پوری بنایی بود که اولین رابطه عاشقانه بهروز شکل میگیره و اونها نامزد هم میشن و بعد از مدتی از همدیگه جدا میشن. آیا این سعادت یا شوربختی که خدا بعد از چند سال بهروز منو به این صورت به من برمیگردونه؟ در سال 1346 4 فیلم از بهروز وثوقی منتشر شد. دالاهو، وسوسه شیطان، زنی به نام شراب و ایمان فیلم هایی بودن که در این سال بازی کرد که فقط فیلم دالاهو به موفقیت میرسه، فیلمی با بازی فروزان و تقی ظهوری. در فیلم زنی به نام شراب بهروز با کتایون هم بازی میشه و با اینکه فیلم رنگی بود و صحنه‌های رقص و آواز هم داشت، ولی از نظر تجاری و هنری موفقیتی کسب نمیکنه. تو زن پستی هستی، مثل شیطون رفتی تو جسم پدرم، آبرو حیثیت اون پیرمرد محترم رو بردی، تو تمام این دهکده بدنامش کردی، حالا داری با پسرش ور میری که شرف حیثیت اون رو لکه‌دار کنی. از 7 فیلمی که در سال 1347 اکران میشه هیچ کدوم به موفقیت نمیرسن، اما بعضی از این فیلم ها تأثیر بسیار زیادی در موفقیت بهروز وثوقی داشتن. اولین فیلم من هم گریه کردم بود به کارگردانی ساموئل خاچیکیان که احمد شاملو هم روی فیلمنامه این فیلم کار کرده بود و بهروز دوباره با پوری بنایی همبازی میشه. آرمان هم در این فیلم بازی میکرد و لیلا فروهر نقش کوچیکی در این فیلم ایفا میکنه و موسیقی این اثر هم بر عهده انوشیروان روحانی بود. فیلم دیگه از سال 1347 که باید بهش بپردازیم فیلم هنگامه بود با داستان یک مثلث عشقی بین 2 خواهر و 1 مرد. جالب بدونید این فیلم اقتباسی بود از فیلم سابرینا با بازی آدری هپبورن و همفری بوگارد. و اما فیلم سومی که در سال 1347 اکران شد و باید در موردش صحبت بکنیم، فیلم بیگانه بیا به کارگردانی مسعود کیمیایی بود. تهیه کننده این فیلم شرط گذاشته بود که فقط با حضور بهروز وثوقی حاضره برای این فیلم هزینه کنه. وثوقی فیلمنامه رو میخونه و خوشش میاد و فیلم بیگانه بیا میشه اولین همکاری بهروز وثوقی و مسعود کیمیایی. جالب بدونید اسفندیار منفردزاده که یکی از بزرگترین آهنگسازهای ایرانی محسوب میشه، اولین تجربه ساخت موسیقی متنش در فیلم بیگانه بیا بود. این اثر فروش خوبی رو تجربه نمیکنه ولی مورد توجه بسیاری از منتقدان قرار میگیره. زیبایی عاشقانه اون مال من و اون بچه و این صحراست که هیچ وقت حسی رو اونچنان تو خودت نداشتی که قابل تقدیس باشه. این هنرپیشه در ادامه در فیلم‌های نه چندان مهمی نقش آفرینی میکنه، اما مسعود کیمیایی در سال 1348 برای فیلم قیصر دوباره سراغ بهروز وثوقی میاد. تجربه اول این 2 هنرمند در فیلم بیگانه بیا در گیشه شکست خورد و هیچ تهیه کننده حاضر نبود که با مسعود کیمیایی همکاری بکنه. بهروز که از فیلمنامه فیلم قیصر خوشش اومده بود پیش عباس شواویز میره و عباس شواویز به اعتبار بهروز وثوقی از ناصر ملک مطیعی و جمشید مشایخی درخواست میکنه که بیان تو این فیلم بازی کنن. بهروز وثوقی برای هزینه‌های فیلم قیصر ماشینش رو میفروشه، وام میگیره و با پولی که عباس شواویز کمک میکنه در نهایت پول ساخت فیلم قیصر جور میشه. البته خانم پوری بنایی 100,000 تومان از بانک عمران وام میگیره و بعد از اکران موفق این فیلم به گفته خود خانم پوری بنایی اون 100,000 تومان بهش برگردونده نمیشه. احترامت واجب خانده، اما حرف از مردونگی نزن که هیچ خوشم نمیاد.
کی واسه من قطعی نخود مردانگی رو کرد و من واسه یه خروار رو کنم؟ جالب بدونید علیرغم اینکه خیلی‌ها فکر می‌کردن این فیلم نمیتونه در گیشه موفق باشه، ولی بعد از اکران مردم سر و دست میشکستن تا این فیلم رو تماشا کنن. بهروز وثوقی در خاطراتش میگه که این فیلم در بدترین زمان ممکن اکران شد، در اسفند ماه که همه در حال خرید عید و این داستانا بودن و صبح میره به سینما دیانا که هم سینما سپیده امروز میشه و میبینه که بله هیچ کس جلوی گیشه سینما نیستش. خیلی حالش گرفته میشه، به خونه برمیگرده، عصر دوباره برمیگرده، میبینه بله چه صفی بستن برای تماشای فیلم قیصر و اونجاست که دیگه تو پوست خودش نمیگنجه. این فیلم که در چند روز اول فروش خوبی رو تجربه میکنه، اما چند روز بعد از اکران پخش فیلم توسط اداره سانسور وزارت فرهنگ و هنر به دلیل مصالح اجتماعی و خشونت بیش از حد متوقف میشه و زمانی دوباره روی پرده سینما میره که از ضربه های چاقوی قیصر به برادران آبمنگل کم شده. این اثر در جشنواره فیلم سپاس برنده جایزه بهترین فیلم و بهترین کارگردانی میشه و بهروز وثوقی به عنوان بهترین بازیگر انتخاب میشه. قیصر یکی از شاخص‌ترین فیلم‌های بهروز وثوقی و سینمای ایران بود که به محبوبیتی باور نکردنی دست پیدا کرد. جوان‌های اون دوران میرفتن این فیلم رو تماشا میکردن، لباس‌های بهروز وثوقی رو میپوشیدن، دیالوگ‌ها رو تکرار میکردن و یه جورایی این فیلم تبدیل به فیلم کالت شد. این فیلم باعث شد که پای بهروز وثوقی به دربار شاه باز بشه و یه سری شایعات راه افتاد که ایشون با خواهر دوقلوی شاه یعنی اشرف در رابطه بوده. سال 1349 بعد از اکران فیلم قیصر سال پرهیاهویی برای بهروز وثوقی بود. بهروز به شهرت رسیده بود، طرفدارای زیادی پیدا کرده بود و فیلمسازهای بزرگی به دنبال همکاری با بهروز وثوقی بودن و اون در سال 1349 در 6 فیلم نقش آفرینی کرد. فیلم‌های طوقی، لیلی و مجنون، پنجره، رضا موتوری، دور دنیا با جیب خالی و قهرمانان فیلم‌هایی بودند که چه از نظر محتوا و چه از نظر موفقیت زمین تا آسمون با همدیگه تفاوت داشتند. فیلم لیلی و مجنون همونطور که از اسمش مشخصه داستان عشقی رو روایت میکنه که پر از رنج و درد زیادیه. فیلم پنجره اثری بود به کارگردانی جلال مقدم و بهروز وثوقی با گوگوش همبازی میشه. با وجود داستان خوب و کارگردانی و بازی خوب بهروز وثوقی، پنجره در گیشه موفق نمیشه. شاید چون کارهای جلال مقدم همیشه متفاوت بوده و برای تماشاگران ایرانی جذاب نبود. بدون شک دو فیلم شاخص و موفق بهروز در سال 1349 فیلم‌های طوقی و رضا موتوری هستند. طوقی اولین تجربه همکاری بهروز وثوقی با علی حاتمی بود و اون با ناصر ملک مطیعی دوباره همبازی میشه. یکی از بهترین صحنه‌های این فیلم جایی هستش که آسد مرتضی جلوی آینه نشسته مسته و داره با خودش صحبت میکنه. به گفته خود بهروز وثوقی این یکی از بهترین سکانس هایی بوده که در طول تاریخ فعالیت هنریش بازی کرده و البته نباید فراموش بکنیم که دیالوگ های فوق العاده زیبای علی حاتمی و دوبله جذاب چنگیز جلیوند تأثیر زیادی در شکل گرفتن این سکانس به یاد ماندنی داره. این لقمه‌ایه که تو سفره ما گوشتی وگرنه من کجا و شیراز کجا؟ البته بهروز در این سال فیلم مهم دیگه هم روی پرده سینماها داشت، رضا موتوری به کارگردانی مسعود کیمیایی. فیلم رضا موتوری یکی از پرچالش ترین فیلم های بهروز وثوقی بود چون باید در دو نقش بازی میکرد، یک نقش شخصیت روشنفکر و یک شخصیت دیوانه. بهروز برای بازی در این فیلم به بیمارستان‌های روانی رفت و رفتار افرادی که در اونجا بستری بودن رو مورد مطالعه قرار داد. کاش من پول داشتم و یه دونه از اون خونه‌های خوب، نه از اون خونه‌ای که حالا پلنگی‌ها همش هستن، از اون خونه قدیمیای تمیز که تاقش بلنده، تو باغش درختاش به این کلفتی هم وسط می‌خریدم. نه نکته بامزه این فیلم اینجا بودش که یکی از معروف‌ترین سکانس‌ها جایی هستش که بهروز وثوقی با صورت زخمی داره موتور سواری میکنه و دوستانی که از کنار ایشون رد میشدن فکر میکردن که بهروز وثوقی واقعا زخمی شده و می‌خواستن به بیمارستان برسوننش و این سکانس با تمام سختی‌هایی که داشت به بهترین شکل فیلم برداری شد.
موسیقی این فیلم کاری از اسفندیار منفردزاده بود که فرهاد مهراد خواننده این اثر هستش با نام مرد تنها. وثوقی برای بازی در این فیلم برنده جایزه بهترین بازیگر نقش اول مرد در جشنواره سپاس میشه و اسفندیار منفردزاده برنده جایزه بهترین موسیقی متن. بهروز به خاطر راضی نگه داشتن تهیه کننده ها مجبور بود در فیلم های بازی بکنه که ارزشمند نبودند و در سال 1350 در 4 فیلم نقش آفرینی کرد. یک مرد یک شهر، فرار از تله، رشید و داشاکل. در فیلم داشاکل این هنرپیشه برای بار 4 با مسعود کیمیایی همکاری میکنه. این فیلم بر اساس داستان کوتاه داشاکل به نویسندگی صادق هدایت ساخته شده بود. بهروز نقش یک پهلوان رو داشت و اون یک بازی زیرپوستی رو به نمایش میذاره. داشاکل همه مال بریدن گیسه زنا نیست. چشم همه مردای عالم به تو لوتی روشن. سیاهی بهت میمونه. خودی اسمتو گذاشتی لوتی. همه تو فقط برای بریدن گیسه زنا تیزه. این هنرپیشه برای بازی در این فیلم برنده جایزه تاشکند میشه، اما به این مراسم نمیره. ماجرا این بود که زمانی که ساواک متوجه میشه که عوامل فیلم قراره به تاشکند که اون موقع جزء شوروی کمونیستی بوده میخوان به اونجا سفر بکنن، به بهروز وثوقی میگن که آقا بیا اینجا ما کارت داریم. بهروز وثوقی میره اونجا و بهش میگن که آقا رفتی اونجا ببین این عوامل با کیا صحبت میکنن، با کیا در ارتباطن و یه جورایی از بهروز وثوقی میخواستن که جاسوسی بکنه و بهروز وثوقی از قصد به تاشکند سفر نمیکنه تا جاسوسی رفقاشو انجام نده. وثوقی که مشکلات بسیاری از فیلمسازها رو به خاطر همین روابطی که با دربار داشت حل میکرد، اما همین روابط شایعات و مشکلات زیادی رو برای اون ایجاد کرده بود. بهروز بعد از فیلم هایی که بازی کرده بود تبدیل به یک سوپر استار شده بود و از سینمای هند و ترکیه هم پیشنهاد بازی داشت و درآمدش نسبت به بازیگرهای دیگه بالاتر بود. در سال 1351 بهروز وثوقی در فیلم بلوچ دوباره با مسعود کیمیایی همکاری میکنه و موسیقی فیلم هم بر عهده اسفندیار منفردزاده بود. در این فیلم بهروز نقش مردی رو داره که 2 قاچاقچی به همسرش تجاوز میکنن. هی خانم مو در همین سال 1351 اون در فیلم دشنه نقش عباس چاخان رو بازی میکنه که عاشق زنی بدنام میشه و از اون در برابر یک باجگیر حمایت میکنه. نمیدونم این همه چاخانکون تو دنیا هست، مردم از جون من چه میخوان؟ آخه چه میخوان؟ ولشون کن، تو رو خدا خونه بگو. در سال 1352 بهروز در 3 فیلم نفرین، گرگ بیزار و خاک بازی میکنه. فیلم نفرین توسط ناصر تقوایی کارگردانی شده بود و اون با فخری خروش و جمشید مشایخی همبازی میشه. در فیلم گرگ بیزار وثوقی نقش یک آهنگر رو داره که دست به انتقام میزنه. به شیر مادرم، به خون تو، به اون بچه‌ای که ندیدمش قسم امشب من خاک این آبادی رو میلرزونم. در فیلم خاک که مسعود کیمیایی اون رو کارگردانی کرده بود بهروز نقش کشاورز رو ایفا میکنه. اما مهمترین فیلم بهروز در سال 1352 فیلم تنگسیر به کارگردانی امیر نادری بود که بر اساس رمانی با همین نام نوشته شده بود. در این فیلم بهروز نقش ظاهر محمد رو بازی میکنه که میخواد طلبش رو از بزرگان بوشهری دریافت بکنه. خیلی خوب بلد بودی حرف بزنی، همه جا مردم رو خر میکردی، همه را از آتش جهنم میترسوندی. وقتی میخواستی پولای منو بگیری یادته اون همه زبون ریختی اما حالا لار شدی. چرا؟ در سال 1353 بهروز وثوقی در فیلم کمدی ممل آمریکایی با گوگوش همبازی شد و نقش جوونی رو بازی میکنه که عاشق سفر به امریکاست. جیغ بزن. برای چی؟ برای اینکه میخوام لامپتو روشن کنم، کمک بخوام. لامپمو روشن کنی؟
منظور میخوام بهت تجاوز کنم. به تجاوز کنی خب بکن. من خودیامه. بهروز و گوگوش در این فیلم عاشق همدیگه میشن و با همدیگه ازدواج میکنن و اونها در خونه بهروز زندگی میکردن. البته ازدواج گوگوش با بهروز وثوقی ماجراهای جالبی داشته که جلوتر مفصل در موردش صحبت میکنم. جالب بدونید که ماجرای ممل آمریکایی در دنیای واقعی برای بهروز وثوقی اتفاق میفته. اون زمانی که به آمریکا مهاجرت میکنه یک کارواش میخره که یک پمپ بنزین داشته و یه روزی داشته برای این ماشین بنزین میزده که یهو یاد ممل آمریکایی میفته، یه لبخندی میزنه و با خودش میگه بالاخره ممل آمریکایی به آرزوش رسید و به آمریکا اومد. میرسیم به یکی از بهترین و مهمترین فیلم‌های بهروز وثوقی. در فیلم گوزن‌ها به کارگردانی مسعود کیمیایی بهروز نقش یک معتاد رو داشت و برای اینکه این نقش رو به بهترین شکل اجرا کنه لباس‌های معمولی می‌پوشید و بدون اینکه شناخته بشه به محله‌های پایین شهر که معتادها در اونجا جمع می‌شدن میرفت و رفتار و حرکات اونها رو بررسی می‌کرد. بالاخره یه جوری میشه دیگه. اون وقت من میدونم و تو یه زامندار انقدی جریان دختر گارمانزنه هم رو میکنم. حالا خود دانی. در اون دوران شایعه شده بود که بهروز وثوقی برای اجرای بهتر این نقش هروئین مصرف میکرده، اما خود بهروز این مسئله رو تکذیب میکنه و گفته که من تریاک، حشیش، نمیدونم کوکائین اینا مصرف میکردم ولی همیشه از هروئین میترسیدم و هیچ وقت سمتش نرفتم. از کارهای عجیب بهروز در این فیلم این بود که اون 25 کیلو وزن کم کرد و شبها نمیخوابید. اون برای اینکه چهرهش شباهت زیادی به معتادها داشته باشه شبها نمیخوابید و وقتی فردا صبح سر صحنه میرفت گریمور فیلم فکر میکرد که اون قبل از اومدن به صحنه گریم کرده ولی در واقع شب رو بیدار مونده بود تا بتونه این نقش رو به بهترین شکل اجرا کنه. سعید پیردوست همبازی بهروز در فیلم گوزن‌ها در مصاحبه‌ای گفته بود آقای وثوقی به تحقیق و مطالعه برای نزدیک شدن به نقش‌ها اعتقاد داشت. من به خوبی به یاد دارم که آقای بهروز وثوقی فرد معتادی که در فیلم حضور داشت رو برای چند ماه به خونش برد تا با اون زندگی کنه. به این دلیل که بتونه به شرایط و حال و هوای یک فرد معتاد نزدیک بشه. بهروز وثوقی تمام خماری‌ها و چرت زدن‌های اون رو دید و تمام شرایط یک معتاد رو مستقیما نظاره کرد و به همین دلیل هم تونست نقش سید رو به خوبی ایفا کنه، به گونه‌ای که همه تماشاگران بازی اون رو تحسین کردن و پذیرفتن. وقتی گریم میگیره هنو امیدوار میشم که جون دارم. جالب بدونید که ماجرای آتش سوزی سینما رکس در سال 1357 زمانی اتفاق میفته که مردم بیگناه در حال تماشای فیلم گوزن‌ها بودند. در سال 1354 اون در فیلم کندو به کارگردانی فریدون گله یکی از بیاد ماندنی ترین نقش‌هاش رو ایفا میکنه و با داوود رشیدی همبازی میشه. این فیلم در نظرسنجی منتقدان و نویسندگان ماهنامه سینمایی فیلم به عنوان یکی از بهترین فیلم‌های تاریخ سینمای ایران انتخاب شد. آقا حسینی آقا حسینی می‌بینی چه چونه میزنه؟ انقدر بی خیر و برکت نباشیم به نسیه خوری عادت داره. خوبه بدونید که آهنگساز این فیلم و ترانه‌ای که ابی در این فیلم میخونه کاری از واروژان، یکی از برجسته ترین آهنگسازهای ایرانی بوده. در همین سال اون در فیلم همسفر با گوگوش همبازی میشه و در فیلم ذبیح نقش یک باجگیر رو بازی میکنه که بعد از 15 سال از زندان آزاد میشه. بذار بیا تو. اجازه بدین اون بره خونه. بذار اینجا باشه تا بفهمه بابا چه نامردیه. خواهش میکنم این حرفا رو جلوی بچه نه باید اونم گوش بده که یه روزی بی بابا شد بفهمه واسه چی شده. در سال 1355 بهروز وثوقی 4 فیلم روی پرده سینما داشت. بت و بت شکن که دنباله همدیگه بودن و در همین سال در فیلم ملکوت با عزت الله انتظامی بزرگ هم همبازی شد. همچنین در سال 1355 اون در فیلم ماه عسل نقش آفرینی میکنه و یکی دیگه از بازی‌های دوست داشتنی بهروز رو در این فیلم میبینیم.
آهنگساز این فیلم و ترانه‌های اون بر عهده واروژان بود و گوگوش 2 ترانه با نام‌های ماه بیشونی و پل رو اجرا کرد که بعدها ساواک ترانه پل رو به خاطر مسائل سیاسی از فیلم حذف کرد. البته در بعضی نسخه ها این ترانه وجود داره. در سال 1356 یکی از مهمترین فیلم‌های بهروز وثوقی اکران شد، فیلم سوت دلان به کارگردانی علی حاتمی. در این فیلم بهروز نقش یک معلول ذهنی رو بازی میکنه که میشه گفت یکی از درخشانترین بازی‌های بهروز وثوقی هستش. قسمت سخت ماجرا گیریم اون بود. گیرمورها هر چقدر تلاش کردن نتونستن یک کله بزرگ برای بهروز وثوقی درست بکنن، تا اینکه بهروز به ایتالیا میره و یک گریمور ایتالیایی از سر بهروز وثوقی غالب میگیره و در نهایت نمونه کلاهک ساخته میشه و مورد تایید قرار میگیره. این بازیگر برای نزدیک شدن به این کاراکتر با علی حاتمی به تیمارستان ها میرفتن و رفتارها و حرکات بیمارها رو بررسی میکرد تا بتونه این نقش رو به خوبی ایفا بکنه. در یکی از بازدیدها اون به بخش بیماران زنجیره‌ای میره که با زنجیر دست و پاشون بسته شده بود و وضعیت بسیار بدی داشتن. بهروز بعد از دیدن این صحنه مشکلات عصبی و روحی پیدا میکنه و چند روزی در بیمارستان بستری میشه. اون در خاطراتش گفته صورت تمام اونها جلوی چشمم بود. نمیتونستم تنها بخوابم و شاید همین مسئله باعث شد که بهروز وثوقی این نقش رو به بهترین شکل ایفا کرد تا ما شاهد یکی از بهترین فیلم‌های تاریخ سینمای ایران باشیم. مجید آقا تو رو چه به روزه خودتی، گریه کن نداری والا خودت مصیبتی، دلت کربلاست. در همین سال 1356 وثوقی در فیلم کاروانها با آنتونی کوین همبازی میشه و نقش سرهنگ نصرالله رو بازی میکنه. داستان این فیلم در افغانستان اتفاق میافتاد ولی فیلم برداری در بوشهر و اصفهان انجام میشه. چرا میخواین خرت و پرتای ما رو بازرسی کنیم؟ ما از اینا برای خرید و فروش استفاده میکنیم. تفنگای روسی. البته یک درگیری لفظی هم بین آنتونی کوین و بهروز خان هم سر حذف کاراکتر سرهنگ نصرالله رخ میده که وثوقی صحنه رو ترک میکنه و در نهایت عوامل فیلم و آنتونی کوین از اون درخواست میکنن که به فیلم برداری برگرده و تا سالها بهروز وثوقی با آنتونی کوین رابطه بسیار صمیمانه‌ای داشت. آخرین فیلمی که وثوقی در ایران بازی میکنه نفس بریده به کارگردانی سیروس الوند هستش. بعد از فیلم برداری این فیلم بهروز وثوقی برای انجام یه سری کارهای شخصی به آمریکا میره و زمانی که میخواسته برگرده انقلاب 57 شکل میگیره و بهروز در آمریکا میمونه. آخرین اثر بهروز وثوقی در صحنه تئاتر در نمایش موضوع جدی نیست بود که در تابستان سال 1357 به نمایش در اومد و با شهره آقداشلو همبازی شد. در سال 2012 بهروز وثوقی در فیلم فصل کرگدن به کارگردانی بهمن قبادی بازی میکنه و با مونیکا بلوچی همبازی میشه. این فیلم یک داستان عاشقانه هستش که بعد از انقلاب 57 اتفاق میفته. وقتی انقلاب میشه روزنامه ها شروع میکنن به چاپ کردن عکس های بهروز وثوقی با اشرف و فرح و میگفتن نگاه کنید آقا این هنرمندتون طاغوتی و اینجور حرفا و مردم هم که جو انقلاب گرفته بودتشون رو فراموش کردن که آقا روزی طرفدار این بازیگر بزرگ بودن و برای دیدنش سر و دست میشکستن. بهروز که وضعیت ایران رو برای برگشت خودش مساعد نمیبینه در آمریکا میمونه و به پیشنهاد یکی از دوستانش یک کارواش میخره و شروع به کار کردن میکنه. جالب بدونید که در آمریکا بهروز خان قرار بود در یک از فیلم‌های آقای فرانسیس فورد کاپولا بازی بکنه. تستم میده، قبولم میشه، ولی یه روز باهاش تماس میگیرن و بهش میگن که آقا شما تو تست قبول شدی، آقای کاپولا هم بازی شما رو دوست داشته، ولی به خاطر مسائل سیاسی و گروگانگیری در سفارت ما نمیتونیم با شما همکاری بکنیم. ان شاءالله فرصت‌های بعد. با وجود مشکلات مالی که بهروز وثوقی در آمریکا داشت ولی هیچ وقت حاضر نشد که هر فیلمنامه‌ای رو قبول بکنه. مثلا یه بار به اون پیشنهاد شد که در یک سریالی با نام شاه نقش حسین فردوس رو داشته باشه، ولی بعد از خوندن فیلمنامه متوجه شد که تمام فیلمنامه دروغه.
فیلم دیگه‌ای که به بهروز وثوقی پیشنهاد شده اون ردش کرد فیلم بدون دخترم هرگز بود که چهره ایرانی‌ها رو بسیار خشن، بی‌فرهنگ و بیشعور نشون داده بود و بهروز وثوقی بعد از خوندن فیلمنامه حتی با کارگردان فیلم هم درگیری لفظی پیدا میکنه. در دهه 70 آقای مسعود کیمیایی میره آمریکا. اسفندیار منفردزاده هم اونجا بوده، بهروز وثوقی هم که تو آمریکاست. میشینن با هم یه جلسه میذارن. مسعود میاد به بهروز وثوقی میگه آقا من میخوام یه فیلمی تو آلمان بسازم، بیا تو هم بازی کن و فلان، مجوزش رو من خودم میگیرم. و بهروز هم میگه باشه اوکی. آقای کیمیایی میاد تهران. بعد از یه مدتی یه نامه فکس میشه برای بهروز وثوقی. بهروز وثوقی نگاه میکنه میبینه از هدایت فیلمه که بهش میگه که آقا ما اوکییم، فقط باید وزارت ارشاد مجوز بده و اینجور داستانا. بهروز وثوقی هم زنگ میزنه به مسعود کیمیایی میگه آقای کیمیایی شما گفتی که همه چی اوکیه و این داستانا. کیمیایی میگه که آقا شما کاریت نباشه اونو امضا بکن. و بهروز وثوقی یه خورده به این ماجراها مشکوک میشه و تصمیم میگیره که تو این فیلم بازی نکنه. بهروز بعد از مهاجرت به آمریکا با خانم کتایون امجدی ازدواج میکنه و از ایشون صاحب 2 فرزند به نام ماهان و مهشید میشه و خود بهروز خان گفته که زندگی با کتایون باعث شده که من به آرامش برسم. کتایون امجدی بهروز رو با مکتب اویسی آشنا میکنه و خود بهروز گفته که این مکتب تأثیر زیادی روی زندگی اون گذاشته و اون دوران سختی که در آمریکا زندگی میکرده رو تونسته با کمک این مکتب بگذرونه. بهروز وثوقی و پوری بنایی در فیلم خداحافظ تهران با هم دیگه آشنا میشن و با هم دیگه دوست میشن و این دوستی به عشق تبدیل میشه و با هم دیگه نامزد میکنن. خانم گوگوش هم که از دوستان صمیمی پوری بنایی بوده و در مرحله طلاق از محمود قربانی بوده و آقای بهروز وثوقی هم خیلی کمکش میکنه تا بتونه از محمود قربانی جدا بشه. ولی بعد از جدایی خانم گوگوش هی ارتباطش رو با آقای وثوقی تنگتر میکرده و البته از قبل هم خانم پوری بنایی با بهروز وثوقی یک سری مشکلاتی داشتن ولی مشکلاتشون آنچنان نبوده که اینا بخوان از هم دیگه جدا بشن و خانم گوگوش با ناز و اشوه هایی که برای آقای بهروز وثوقی میاد باعث میشه که این 2 نفر یعنی بهروز وثوقی و پوری بنایی از هم دیگه جدا بشن و خودش با بهروز وثوقی ازدواج میکنه. البته خود خانم گوگوش معتقده که رابطش با بهروز بعد از جدایی با پوری بنایی بوده، اما در اون دوران همونجور که گفتم بهروز و پوری بنایی با هم یه سری مشکلات داشتن ولی مشکلاتشون اونجور نبودی که بخوان از هم دیگه جدا بشن و توی فیلم ممل آمریکایی بودش که دیگه خانم گوگوش ارتباط خیلی ویژه‌ای با آقای بهروز وثوقی ایجاد کرد و در نهایت باهاش ازدواج کردن که این ازدواج هم خیلی طولانی نشد، کمتر از فکر کنم 1 سال بودش. ولی خانم پوری بنایی بعدها در مصاحبه گفته بود که بهروز وثوقی بعد از جدایی از گوگوش اومد به من گفت که آقا منو ببخش، بیا با هم دیگه دوباره زندگی رو شروع بکنیم و من قبول نکردم و خانم پوری بنایی همچنان مجرد موند و دیگه بچه دار نشد. یه دفعه به خاطر سعادت یه نفر مجبور شدم اونو ترک کنم. پس تو کسی رو دوست داشتی؟ میپرستیدمش. جالب بدونید بهروز وثوقی باعث شد خیلی از بزرگان سینما مثل عباس کیارستمی، بهمن قبادی و خسرو شکیبایی به سینما علاقه‌مند بشن. در سال 2000 عباس کیارستمی برای دریافت جایزه کوروساوا برای فیلم باد ما را خواهد برد با آمریکا سفر میکنه. تو اونجا آقای بهروز وثوقی و همسرش رو میبینه و ازشون دعوت میکنه که شما هم به این مراسم بیایید. اونها به اون مراسم میرن و زمانی که اسم آقای عباس کیارستمی رو میخونن و ایشون میره بالای سن که جایزه رو دریافت بکنه، از بهروز وثوقی میخواد که بالای سن بیاد و این جایزه رو به ایشون تقدیم میکنه. دلم این جایزه رو با افتخار دلم میخواد به بهروز بدم بابت تمام سالهایی که در ایران کار کرد و برای تمام سالهایی که در انتظار کار اینجا زندگی کرد. به گفته خود بهروز وثوقی بهترین فیلمهاش فیلم گوزنها، داشاکل و سوت دلان بوده. بهروز وثوقی معتقد بود که عده‌ای وارد عرصه بازیگری میشن تا به شهرت برسن و بتونن از این شهرت استفاده بکنن
ولی این مسئله از دیدگاه آقای وثوقی مردود بود. ایشون در بازیگری به دنبال یک چیز عمیق‌تری میگشت و معتقد بود که وقتی شما به کاری که دارید انجام میدید عمیق‌تر نگاه کنید و درست انجامش بدید، خود به خود معروف میشید. فقط شما دیدگاه آقای بهروز وثوقی رو نگاه بکنید و مقایسه کنید با هنرمندهای امروزی. جالب بدونید بعد از فیلم گوزن‌ها بهروز وثوقی نامه‌هایی رو از طرف مادرهایی دریافت کرده که ازش تشکر کردن و گفتن شما صورت بچه‌های ما رو بهشون نشون دادی. شما نشون دادی که اینها زمانی که مواد مخدر میزنن چه حالتی دارن. به همین دلیل تعداد زیادی از بچه‌های ما مواد رو ترک کردن. آرزوی بهروز وثوقی در تمام این مدت در غربت این بوده که در ایران مردم راحت‌تر زندگی کنن. بوی ایران میده دیگه. بوی ایران میده. اون در مصاحبه‌ای گفته بود اگر فرصتی به من داده بشه که به ایران برگردم، دوست دارم چند نفر رو خودم اونجور که دلم میخواد تجربیات بازیگریم رو در اختیارشون بذارم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.